سلام بچه ها، خوش اومدید به این ویدیو و دمونیکو آقا فول کردیم و بریم چند مچ پشت داشته باشیم و اینا و بریم استارت کنیم. کستال ببخشید یکم ای کسی شالاییه. احتمالا باختیم و آره دیگه احتمال زیاد به چوخ رفتیم. بچه اگه من بد پلی میدم بخاطر لگ گوشیمه یا ابوالفضل، چون که برام ریکورد روشن میکنم گوشیم لگ میگیره و خیلی سخته بخوام براتون مثلا مچ در بیارم. مثلا شاید همونی که تو لابی وایسم و من کات کنم، مثلا شاید این مچ رو ببازم مثلا احتمال زیاد. حالا من داستان ریکورد و اینا خیلی برام مشکله، نمیتونم با لگ زیاد پلی بدم. میتونم ولی دیگه داداش شهر عجیبیه. چه آها میدونم خیلی منطقیه. منطق داره شوق میذاره توش. من پشت دیوارم بابا، مگه بابا یارو به خدا فیلمندیه ای کلمون رو داره میزنه، مگه میشه آخه؟ خدا اینو اونو نگاه کن. آها خیار، خب یارمون کاور بده اینجا وایسادی. ایان اینا رو یفکی بود، حیف شد. آخه کی با LMG دوباره کاری به وان شد دو شد کردنش نداره؟ چطوری اون از سری ایم بگیری؟ آخه ایمم گرفت فایر نزد معلوم بود. یا ابوالفضل الان یورو بازم بذار الان کجا داره تیر میزنه این با این لوکاسش؟ نمیدونم، من مثلا خیارم نمیتونم کاری کنم. یکی از این بر بیاد یکی از اون بر بیاد. احتمالا تا راند 4 گوشیم لگ بگیره و بگم فوت کنم گوشیم. خیلی بده بچه ها، خودتون حالا تجربه کردید. کاور دادم داداش، کیلدوزی نبود، خدا وکیلی کیلدوزی نبود. اولین کیلمون رو زدیم. خب میگم صدا تیر داره بکم میاد ولی خب دارم فرار میکنم دیگه، نمیدونم مونگولم. یارو اون ایفکه نه چیکار میکنی ها؟ اسنایپر مسابقاتی.
بزنشونو. آها ماشالله. تانکس. چون واسه ریکوردیم نمیتونم مایک بدم دیگه. عربم بس. یکی داداشتون به خدا الکیه. این روح من دیمم 10 بار تو تورنمنت نمیدونم کی اول شدن. انقدر همشون آیپد و پی سی بودن و بعد انقدر تورنمنتش بالا بود تیم اول 100,000 تومن. شوخی میکنم بچه. داشت به خطگیر ریستم تو راک زدم. من خطگیر نیست. بومر کارد HS بهتره یوسس. یوسس خب بهتره ولی HS وانگ شاته. تو من خواهم یوسس ایم بگیرم چه اگه یه رو استریپ داشته باشه. حالا ما انگار دستای پیش 30 تا کیل میزد. اطلاع خاصی ندارم در مورد این موضوع. اصلا برای چی ای وایساده؟ یارمون تو بی داره با اون فایت میده. من این برای چی اومده ای وایساده؟ من هیچ وقت این سبک بازی عربا رو نفهمیدم بچه. یعنی تو بگو یک بارم نه عربه نه ایران نمیدونم هم ایرانی هست. من هیچ وقت سبک بازی این پلیرها رو نفهمیدم. یه بار یکیشون یه رو بس 4 نفره مثلا بیان یه نفر تو ای وایساده. مثلا 2 نفریم. خب برای چی؟ چه دلیلی داره اونجا رفتی وایسادی؟ بیا نمیدونم ننش هم اینطوری میزده. یه دارم فشاری میشم. ایستش منده خدا. حاجی این نزنه این ایسو ببازیم. بابا خب اما یو اس اس بزن. مگه مرض داری؟ خب اینو ایسایی تو ور میداری ناکن. یارمونم این نمیخواد بزنه. اینم که چول دست چیه؟ شول دسته. بارو بزنش اینو بنازم. چول دست. حتی من کلی ویدیو مثلا از چی آماده کردم. اسمش چیه؟ یعنی کلی ویدیو گرفته بودم رنگ براتون. اون چیزش نبود. اسمش چیه؟ صدام تو ریکورد نیافتاده بود. بعد حالا اگه خواستید رو بذارم تو کامنت ها بگید. ولی خیلی قشنگ شده بود. تلاش هم میکنم که نه نمیتونم اونطوری. خب صدام نبود. اگه خواستید من براتون بذارم. بخواین تو کامنت ها اینا برام بنویسید. اون ویدیو هم براتون بذارم. حیف و میل میشن. حیف است. نید انداختارم خداست. الکترون. خب عقده ای وایستا الکترون رو وردارم یه ثانیه. ما دمونیک فول بچه براتون حالا امشب اینو میذارم. فردا فول گردونه دمونیک هم براتون میذارم. بعد اون گیم پلایی که هم گفتم که 2-3 دسته براتون گرفتم. مثلا توش ایسا اینا مثلا خوبه هستش و اونا حالا میذارم دیگه. حالا اگه نخواستیدم بگید که این دست من دیگه خیلی ریدم آجی.
خب آخه خدا بیا اینقدر تو بیسمون وایسا تا مرد. یعنی بی خدا کلمو بخورم. این 2 تا کیل داره، من نوبم، من باتم. تو چرا آخه 2 تا کیل داری داداش؟ اصلا همچین سرعتی توی بازی نیست. تو برو هر خری و دوست داری بیار، ببخشید تو برو هر کیو دوست داری بیار، هر آدمیو. مثلا آدم اصلا تایمش نمیرسه که بخواد منو بزنه. چیز سوپرمن داری؟ سرعت سوپرمن داری آیا؟ واقعا آدم نمیرسه به اونجا، خیلی کم دیدم. خب بچه ها سریع بریم سراغ مچ بعدی. لیتس گو.